این دو روز دوستان زیاد تلفن کردن که آقا در اورنج کانتی یک عده‌ای اومدن و سینه میزنن و تظاهر میکنن و اینها. خب بکن، مشکلی نداریم با کسی که برای حسین سینه بزند، میخواد بزند میخواد نزند. مشکل ما اونجاست که این قضایا اساس سیاست دولت واقع شده. اگر ما یک ایران آزادی می‌داشتیم، یک حاکمیت ملی بود و دموکراسی بود و آزادی بود، طرفداران حسین تشنه لب سینه‌شون می‌زدن، باورمندان به جشن صده جشنشون می‌گرفتن و هر کسی می‌توانست آیین‌های خود رو پیگیری بکند. بسیار زیبا می‌بود. اما این داستان حسین تشنه لب و گدایان عرب، این جزء سیاست دولت شده و فرمان دادن که صدر جشن نگیرید، کسی سخن نگوید، دستور دولت هست و برای حسین بر سر بزنید. این ما با اینش قضیه، اینجای قضیه است ما مشکل داریم. این آخوندها به واسطه طبیعت پست، رسم گدایی و آیین فرومایگی رو در کشور ما دارن رایج میکنن و هر پدیده نیکی بوده رفته رفته دارن اون رو خرد میکنن و تحقیر میکنن و از میان بر میدارن. گدا سالاری است ایران امروز، هیچ تعارفی نکنیم. گدایان به حکومت رسیدن، من نمیگم گدا و حق انسانیش برابر نیست، اما گدا طبعان و کسانی که از زاویه تنگ نظری و فرومایگی به جهان نگاه میکنن امروز آمدن حکومت گرفتن. این آقای احمدی نژاد نگاه کنید، یک انسان فرومایه‌ای بوده، دچار بیماری. امروز که من یکی از رادیوهای رسمی گفته است که پزشکان تشخیص دادن آقا اسکیزوفرنیک است، بیمار روانی است. و بنده بارها خدمتتون عرض کردم اگر این پیشرفتی که ملت ایران به دست آورده تا همین حدی که هست نمی بود و این خداگاهی که ملت به دست آورده نمی بود، این آخوندها در همون 3-4 روز نخستین یا یک ماه نخستین اثری نمیگذاشتن از ایران باستان، از تخت جمشید گرفته تا عرض کنم که اسناد و مدارک دیگر و شاهنامه فردوسی و گور فردوسی و اینا همه رو از میان برمی‌داشتن. و چون نتوانستن، ملت‌های فلحیل در راستای تضعیف این آثار گام بر می‌دارم. چون که دوست زنگ زده بودن که ولی من نمی‌دونم کجا رو می‌فرمودن، در خراسان نزدیک می‌دونم مجسمه فردوسی است یا نزدیک آرامگاه فردوسی است، توالت عمومی باز کرد. این کارها فقط کارهای آخوندی است، یعنی آخوند فرومایه فقط می‌تونه از این کارها بکنه. و دوست ایمیل کرده بودن که آدم می‌آورن در تلویزیون که فردوسی از هومر مثلا الهام گرفت. این سخنان احمقانه و سفیهانه تو ارزش نقد هم حتی نداره. باری به دستور دولت سر و صدای بسیار و عرض میکنم و خوشبختانه وقتی نگاه میکنیم ببینیم مردم ایران به طور عموم در این ماجراها شرکت نمی کنن. نسبتش همین قدر هست که میبینیم. یعنی اگر فرض کنید که 500 هزار ایرانی در لس آنجلس زندگی میکنه، 150 نفرش در اورنج کانتی آمده بیرون و برای حسین تشنه لب سینه زده، همین تعداد رو با کمی و بیش در ایران به حساب بیاورید. و فراموش نکنیم که این جمهوری اسلامی اعوان انصار بسیاری داره، کسانی که به ثروت رسیدن و عرض میکنن به سالاری رسیدن و پولهای مردم رو سرقت میکنن، خیشان خود رو خانواده خود رو به آمریکا میفرستن و بیشترم در اورنج کانتی اتفاقا ساکن میشوند. یک عده هم خب معتقد هستن ما هیچ مشکلی با اینا نداریم. اما مطلب دیگری که شایسته گفتار هست این هست که ما در هر حرکتی انجام میدهیم به عنوان انسان یک منطقی باید برای حاکم باشه. به هندوستان تشریف ببرید، انواع اقسام ادیان رو می‌بینید، با هر کدوم صحبت می‌کنید یه منطق قوی داره. یه عده هستن عرض کردم خدمتتون عضو جنسی می‌پرستن، ابتدا انسان دچار یک نفرتی میشه، آقا یعنی چه عضو جنسی اینا؟ با صحبت می‌کنید آقا چیکار می‌کنید شما؟ دیگه بعد شما نمی‌دونید سرچشمه تولید انسان می‌گوید عضو جنسی است، اگر نباشد انسان که شریف‌ترین موجود طبیعت است
نخواهد بود. بنابراین شریف هست و ما احترام میکنیم. کتاب های خیلی قطوری هم دارن، میگه با این منطقی داره. یا گروهی صبح از خواب که بیدار میشوند یک لیوان از ادرار خود رو نوش میکنند، مثل همون آقای شاستری نخست وزیر انگلیس که بخش نخست وزیر هندوستان آمده بود در همین کاخ سفید لینکلن روم، نخست وزیر هندوستان صبحانه بردن، گفتن آقای نخست وزیر صبحانهش رو میل کرده، چه کرده؟ یک لیوان از ادرار خودش رو خورده. نفرت انگیزه شنیدنش. اما وقتی باش صحبت میکنه میگه این آقا داره با نفس اماره مبارزه میکنه، به نفس خودش چیز خوشمزه نمیده، بدترین چیز رو میده که به نفس خودش مسلط بشه. این منطقش. و به گمان من کسی که ادرار خودش رو میخوره و به مورچه هم آزاری نمیرسانه، شرافتش هزار بار بیشتر از اون آیت الله العظمی است که هم جنایت میکنه، هم مال مردم رو میخوره، هم شرف و حیثیت انسانی هم اصلا از بیخ نداره. اون دین بر این دین ارجح، چون مقصود از همین قضایا انسانه. خدمتتون عرض کردم منطق اصلی است بر سر زدن برای حسین تشتلب گم شده. اساسا تظاهر برای حسین این داستان ها که عرض کردم از همون زمان حسین عده تظاهر کردن، بعد ممنوع کردن، اینها دیلمیان در همین آل بویه به ترسو گویم در همین عراق امروزین در بغداد اینها آمدن گفتن تظاهر کنین، اینها مقصود و منظور سیاسی بوده. یعنی ای ظالمانی که بر قدرت هستین، ما مظلومان تظاهر میکنیم و به یاد میآوریم کشته شدن حسین رو به دست شما، و در حقیقت این به نوعی عدالت خواهی و حق طلبی بوده. منطق قضیه این بوده. اگه نه منتها استفاحت هست که انسان برای آدمی که چند ست سال پیش کشته شده گریه کن. اما امروز منطق گم شده. در کشوری که هزاران ابن زیاد و ده ها هزار شمر خولی ملتی بزرگ رو به این طرفکندگی و بدبختی انداختن، مردم نمی سینه میزن. برای کی سینه میزنید؟ به دستور خولی و یزید و ابن زیاد میان بیرون، چون من سینه زنم تظاهرات کردم. باید فکر بکنیم ما مردم، باید فکر بکنیم. آقا جهان کشورهای بسیاری هستن، نمیدونم 180 نمیدونم چند کشور، نزدیک به 200 کشور هستن. چگونه است که هیچ کس برای این حسین به سرش نمیزنه؟ اگه این آقا آدم اونچنان بزرگی بود، شخصیت جهانی بود، اینها یه کشور دیگه باید پیدا میشد، ملت دیگه هم پیدا میشدن. و چگونه است که ما ایرانیان به این نکبت دچار شدیم، به این هزینه سنگین رو پرداخت میکنیم؟ سوالها رو باید از خود بکنیم و بریم مطالعه کنیم ببینیم چی شده، چه بوده داستان. این حسین رو در مملکت خودش کسی نمی‌شناستش. آقا چرا به سر خودت میزنی؟ ورم روده داره پسرم، دارم به سرم میزنم. حسین تشتلب رو ورم روده بچم خوب کنه. یعنی خداوند ورم روده رو خوب کنه به خاطر حسین که من گریه میکنم اینا. آقا اگر اینها اینقدر به خدا نزدیک بودن، چرا خداوند کمک به اینها نکرد که این بلاها رو به روزش نرن، اینقدر خار و خفیف نشوند که ما امروز برای اینها گریه نکنیم؟ اینقدر اینها خار و زار بودن و خار و زار شدن در جامعه که امروز شما میشی براش گریه میکنی. خب خدا میبایستی کمکش میکرد به حکومت. اینا واقعا نسل بعد نسل اولاد علی در حرمان این حکومت میسوختن، اما هرگز به حکومت نرسیدن به جهت اینکه نه ارزش رو داشتن نه مردم اینا رو میخواستن. خب اگه اینا قد به خدا نزدیک بودن، به خدا واسه کمک میکرد اینا به حکومت میرسیدن که مجبور نشن دروغ بسازن که آقا را در رفت ته چاه. میبینیم که منطق قضیه به کل گم شده، تبدیل شده به یک سفاهت سنتی. از پدر و از مادر این بشنیده ای، لاجرم قافل در او پیچیده ای.